اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. عزیزان محترم، منی قرآن تقریبا 9 آرزو نسبت به انسان ها بیان شده که انسان ها بعد از مرگ گفتن کاش ایمو اینی آرزوها را می داشتی و اینها را اینی کارها را مکدی. بهرحال مابین از مو که مو برای خدا ایمان داره و مابین از اونایی که مادیگرا هستن برای خدا ایمان نداره، کلانترین فرق شمیه که مو برای آخرت ایمان داره و می رای آخرت می خود آخرت ما از مور که از اونا رای مور جدا مونه. لذا بعضیا که دنیا حتی خدا را میخواه و حتی اونا کافرها را بگی که وقتی که در آخرت موره یا بعد از مردو چیمایشی واز میشه در عالم برزخ بسیار زیاد افسوس مونه و خواهش مونه و یک خواهشیه که مگه یا لیتنی کنتو ترابا. کافرها وقتی عذاب را میگرنه، وقتی که حقایق را میگرنه که دنیا هیچ چیز نبوده، کاش مو خاک مبوده که ما در باره ازی یک مفصل ویدیو جور کدوم که انشاءالله شما توق منین. دویمنیش است که یا لیتنی قدمتو لحیاتی، ای خدا ای کاش به خاطر آخرت ما گو چیزی جمع مکدم، اعمال جمع مکدم، خیرات مکدم، مؤمنین خدمت چی مکدم، نمازهای خو میخواندم، کس دو نمیزدم، غیبت نمکدم و واجبات را انجام میدادم، محرمات را ترک مکدم. این کلانترین آرزوی انسان ها هست بعد از اینکه ممره و چشمای بس چشم شیم باز میشه و پرده ها چاک میشه و امیر میگه که یا لیتنی قدمتو لحیاتی، ای کاش به خاطر آخرت یگو چیزی جمع مکدم. لذا عزیزانی من آخرت را مضبوط بگیریم، آخرت باید توجه کنیم. والآخرت خیر و ابقا. امروز شما توقین در دنیا خود می دنیا را اگر توقنی میگنی که چقدر عمرها بی برکت شده، چقدر درو دنیا درو تیر شده رایه، زود سے زود درو تیر شده رایه و 4 سال 5 سال 6 سال 10 سال که دیگه کس که میشنیم میگم 4 سال 5 سال پیش اینتر بودم، ریشه از موسیا بود، آل سفید شده. ازا تا که ما کینه مبتلا باشم، تا که ما بغض مبتلا باشم، تا که ما غیبت کنم، تا که ما مال و اموال مردم را بخورم. پروردگار عالم ما شما را توفیق بده که طرف آخرت خود زیادتر توجه کنیم، طرف دنیا هم توجه کن، لیکن آخرت خود که است بیشتر طرفش باید انسان توجه کنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.